بیاین امروز با هم دیگه بریم خریدایی که 2-3 هفته پیش نصف شب به خاطر اینکه حوصله‌ام سر رفته بود انجام داده بودم و با هم دیگه آنباکس کنیم. اول از همه یه دونه از این تاپایی که آدمو لاغرتر میکنه گرفتم. بعد بپوشمش ببینم چه شکلیه. دومین چیز یه شورت ساده مشکی بیسیک به خاطر اینکه بیرون بپوشم یا وقتی که ورزش میکنم. جنسش هم که بازم مثل قبلیه و خیلی خوبه. دومین چیز یه کلاه گرفتم. البته بعدی 2 تا صندل بسیار گوگوله که پاشنش اینجوریه برای توی خونه و برای بیرون موقعی که فقط میخوای بری خرید و اینا. نمیخواستم زیاد پاشنش بلند باشه به خاطر اینکه هم بتونم راحت راه برم، هم چیزی که حالا یکم دخترونه باشه به خاطر اینکه جدیدا من خیلی چیزای دخترونه میپوشم و این خیلی عجیبه. آیتم بعدی یه دونه ککومک گرفتم، ککومک فیک. اولین بارمه که من از شکلم خرید میکنم و هنوز محصولاتشون امتحان نکردم، واسه همین اینم بعد امتحان کنم ببینم چه جوریه. دومین چیز یه ژل ابروی کوچولوئه، دوباره اینم از شکلم گرفتم. من بعد امتحان کنم ببینم چه جوری، بخاطر اینکه من ابروام همیشه خیلی نامرتب. اینم همراهش گرفتم که باهاش ابروام فکر کنم این عینکه. یه عینک همینجوری بیسیک گرفتم، خیلی بامزه بود به نظرم. اینو باید بزنم ببینم بهم میاد یا نه. فکتی راجع به من هست، من بچگی کلا عاشق این بودم که عینکی بشم و یه کاری می‌کردم چشام مثلا ضعیفش عینکی بشم. رنگش هم خیلی خوشگله. به نظرم بهم میاد. روز کلا درگیر بودم و بیرون و اینا و بعدم چند تا کار انجام بدم برای اینکه میخوایم خونمون رو یه تیکش رو کلا عوض کنیم و اینا، میز و رگال و اینا میخوایم بزنیم، واسه همین کلا اونم خیلی درگیرش و اینا داریم سفارش میدیم و به خاطر اینکه تیکه از خونمون کلا تیکه بود که هیچ چیزی نبود و اینا بعد دکوراسیونش عوض می‌کردیم. اونم آپدیتش رو بهتون میدم. مرسی که این ویدیوی شورت رو تماشا کردین. فعلا خدافظ.